بسم الله الرحمن الرحیم. سلام دوستان، من عبدالخالق حسین خانی هستم از چینل گولد تایم. در قسمت ششم CMD قرار گرفتیم که در این بحث خواستم یک سلسله کامنت های برای شما معرفی کنم تا برای بیشتر برای اکینگ استفاده میشه که من در قسمت یک پریزنتیشن از پاورپوینت تیار کردم. در این قسمت ما اثر پینک استفاده میکنیم که پینک برای وصل کردن دو یا چند پیسی که با هم دیگر به شکل کابلی یا به شکل اینترنت باشن برای ما نمایش میدن. مثلا پینک ما اگه تایپ کنیم پینک مثلا www.google.com به این شکل در قسمت برای ما مینی ریپلای میده که درخواست یعنی با او فرستاده شده و همچنین بینین کدام مشکل و همچنان آی پی هم ای می باشه، آی پی خود گوگل. خب گزینه بعدی که هست تریست. خب ما تریست در قسمت ما کاپی میگیریم. تریس که هست برای معلوم کردن مسیری که یک درخواست طی میکنه استفاده میشه که یک سایت به شکل زیر ما میتونیم از این چیز مسیرهای مثلا طی میکنه تا بالاخره مثلا ما تریس داخل خود گوگل استفاده میکنیم CMD CLS کنیم و در این قسمت ما اگه تریس کنیم تریس TRACET تریس مثلا گوگل www.google.com. خب به شکل میبینید یک چند لحظه طول میکشه تا تعداد پروسس ها و آی پی هایی که خودم می گوگل طی میکنه تا برای ازی که برای ریسیور یا مو درخواست کننده میرسه این مسیرها رو طی میکنه که این هر کدوم از اینا یک سایت یک آی پیه که آی پی هر کدوم به شکل مثلا ای آی پی مونه که برای ما باز ای آی پی طی میکنه با ای آی پی و همچنین ای به می ترتیب چندین تا آی پی طی میکنه تا برای ما درخواست ما میرسه. خب یک چند لحظه باید معطل شیم تا بالاخره درخواست ما تموم شد تا ببینه دیگه چی مسیرهای سرچ میکنه که ببینید درخواست تا کجا میرسه. خب برای اینکه که اوج ویدیو زیاد نشه نه دیگه باشه میتونیم. خب کامند بعدی ما که هست هارپ تایپ میکنیم فاصله و انتر میکنیم تا حالا هر چند وبسایت هایی که ما با او وصل شدیم در این قسمت هم آی پی رو میبینیم هم مک میبینیم به شکل تا میشه بخش فیزیکال ادرس مک میبینیم و بخش آی پی ادرس یا اینترنت ادرس به این قسمت آی پی های میبینیم که به وصل میشیم. خب که به یکی بعدی که هست روت پرینت که هست برای معلوم کردن مسیر روتینگ یا روتینگ هایی که در داخل خود کامپیوتر ما صورت گرفته استفاده میشه که چی روتینگ بیرونی باشه چی داخلی باشه. به این خاطر ما از روت پرینت استفاده میکنیم روت پرینت و انتر میکنیم و روتینگ هایی که در این قسمت ببینید کلا این روتینگ ها استفاده شده که سبنت مکس یا این قسمت می باشه و گیتوی از این نو لینک وصل نیه فعلا واسطه و همچنین آی پی ادرس های و به می شکل همه در این قسمت موجود می باشه که ما با هر کدوم لینک گرفتیم به این قسمت همه نشان موجود می باشه. خب
میریم که بعدی. انس لوکاپ که هست برای معلوم کردن DNS استفاده میشه، که ما مثلا DNS خود اگه خود گوگل ما حساب باشه معلوم کنیم، ما NS lookup استفاده میکنیم. NS lookup مثلا google.com. در قسمت ما خود DNS یعنی به این شکل که همی IP هایی که استفاده میکنه، مثلا ما اگه ای IP ما کپی بگیریم داخل از این، اگه داخل گوگل کروم ای IP رو پیست کنیم، بازم سایت گوگل باز میشه. میبینیم کلا سایت گوگل باز شد به می شکل www.google.com. DNS همین کار میکنه، فقط IP به نام تبدیل میکنه و نام به IP تبدیل میکنه، دیگه وظیفه نداره. خب دیگه که هست گزینه بعدی ipconfig/hot. در صورت که ما خواسته باشیم IP آدرس IP آدرس خروجی IP آدرس داخلی و همچنین خود مک آدرس ببینیم، شما میتونیم از ipconfig /all تایپ کنیم. در این قسمت هر چیزی که خواسته باشیم در این قسمت موجوده، که ما در این قسمت اگه ببینیم خود در این قسمت دیسکریپشن اینه و در این قسمت خود IP ورژن 6 که مثلا برای ما داده که ما از استفاده میکنیم، سابلین مکسی در این قسمت می باشه و همچنین مک آدرسی هم در این هم DCP اینه و به می شکل DNS سرور هم به این قسمت می باشه که ما از IP فعلا استفاده میکنیم در داخل خود کامپیوتر و به می شکل ما مک آدرس یا فیزیکال آدرس هم داریم که در این قسمت هم فیزیکال آدرس مانه که به این شکل برای ما نشون میده. و در این قسمت ببینیم اول لوکال لینک سابلین مکس IP ورژن 6 اینه، کل چیزهایی که ما میخواییم در این قسمت موجوده. خب گزینه بعدی نت استارت برای معلوم کردن تعداد سرورهای که با آن وصل هستیم استفاده میشه. خب اگه ما تایپ کنیم اول CMD باز میکنیم، ببخشیم اشتباه، CMD باز میکنیم CLS. اگر ما نت استارت استفاده کنیم، نت استارت خب انتر کنیم، میگه تعداد سایت هایی که شما به او وصل می باشیم بر اساس DCP به این قسمت IP های همینا که ما وصل شدیم به این قسمت برای ما لیست میکنه. چون یک مدت زیاد طول میکشه به خاطر من ایرا قطع میکنم تا گزینه بعدی رو برای شما معرفی کنم. خب ما CMD تایپ میکنیم CLS و در این قسمت ما داریم پاد پینگ اما کار خود ترکیبی از خود امو پینگ و امو تریسه. مثلا در این قسمت ما پاد پینگ اگه خواسته باشیم استفاده کنیم www.google.com و انتر کنیم. در این قسمت
هنوز دیگه برای ما نشون میده که به این قسمت هم دو وظیفه برای ما انجام میده. یکی با خود سرور گوگل ما رو وصل میکنه و دیگری که هست یک تریسی میده آی پی آی به دست میه. به این شکل به این ترتیب ادامه داره که هرچند آی پی هایی که خود گوگل استفاده میکنه در این قسمت لیست میکنه. یک چند لحظه طول میکشه تا کامپلیت شه. خب میبینین در این قسمت کلن برای ما امنو به این قسمت لیست کرد. اگه خواسته باشیم باز بیشتر ببینیم شما میتونید در داخل خود سایت معلومات گوگل بریم و به این قسمت شما معلومات بیشتری در این قسمت پیدا کنیم. خب و همچنین این یه ادامه داره به خاطر در وقت زیاد ویدیو ما نگرفته نشه. خب با آخر یک ویدیو دیگر رسیدیم. در آخر یک ویدیو دیگر رسیدیم. بریم روی گزینه سابسکرایب کلیک کنیم و سپس روی گزینه حال و کلیک کنیم تا هر چند ویدیو جدید بسازیم اولین نفر بیننده باشیم. فعلا خداحافظتون.